اونقدر تک و تنها کنج اتاق نشستم تا آقام و احمد رفتن حجره. سینی صبونه‌ای که مادرم واسم آورده بود دست نخورده مونده بود. میلم به هیچی نمیرفت. دلنگرون زندگی و آیندم بودم. چیزی از رفتن آقام نگذشته بود که زنگ در حیاط خونه به صدا در اومد. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. با خیال اینکه حتما دوباره شریفه اومده تو خودم مچاله شدم تا صدای احوالپرسی آبجی مریم و پشتبندش پچ مادرم به گوشم خورد. با تک تکشون احساس غریبی میکردم. انگار که خون هیچ کدوم تو رگای من جریان نداشت و هیچ جوره واسهشون نمی جوشید. در اتاق که بی هوا باز شد نگاه هول زدم و دوختم به گلای قالی که آبجیم گفت آبجی بمیره برات. این چه بخت سیاهیه که تو داری. مریم با یه گریه مصنوعی و هلهلکی اومد طرفم و صف بغلم گرفت. لباس سرخابی تو تنش و صورت بند انداختش نشون میداد اونقدرم که تظاهر میکنه قصه زندگی سیاه من ننشسته به دلش. خوب که نقششو بازی کرد و الکی زار زد، ازم فاصله گرفت و زور زد تو صورتم و گفت دختر چقدر زیر چشمات گوت رفته؟ چرا چشمات همچینی دو میزنه؟ اگه مطمئن نبودم میگفتم آبستنی چیزی هستی. شاید اگه دفعه قبلی که بهش اعتماد کردم و ماجرای کرشمه رو بهش گفتم نمیرفت بذاره کف دست مادرم، این دفعه میتونستم خامش بشم و بهش بگم آبستنم. ولی نه، منو اونقدر مار زده بود که خودم مفعی شده بودم. تو فکر این بودم که یه وقت مناسب پیدا کنم و هر وقت کسی حواسش بهم نبود برگردم خونه. مریم سرشو نزدیک گوشم آورد و پش زد. نتونستی مهدی رو رام کنی؟ فعلا دست به نقطر از اون گیر نمیاد. باید یه کاریش میکردی. سرد و بیرو سر زدم تو چشمای سیاهش که رد سرمه دیشب نشسته بود به ریشه موجه‌هاش. وقتی دید جوابشو نمیدم دلخور لب برچید و گفت از من ناراحتی؟ تو رو خدا ازم دلگیر نباش. من که اختیارم دست خودم نیست. این مجید خیر ندیده وقتی فهمید رضا سیاسی شده رفت و اومد با تو رو قدغن کرد. به خدا همین الانشم یواشکی اومدم. سر صبحی صدای شریفه خانم کل محل رو برداشته بود. وقتی دید جوابشو نمیدم کلافه از جاش بلند شد و رفت سر وقت مادرم. اونقدر از پنجره پاییدمشون تا بالاخره رفتن تو زیر زمین. سری چادرم انداختم رو سرم و از تو کاسه روی تاقچه‌ای که همیشه مادرم 2000 پول توش نگه می‌داشت چند تا سکه برداشتم و پاورچین از سر حیاط زدم بیرون. تو محل صورتمو با چادر پوشوندم تا مبادا به نظر کسی آشنا بیام. قلبم از ترس و نگرانی به سینم میکوبید. سر خیابون که رسیدم واسه اولین ماشینی که جلوم سبز شد دست تکون دادم و اسم خیابونی که خونه رضا توش بود و داد زدم. اولین بار بود تنها سوار ماشین کرایه‌ای میشدم و این ترسمو بیشتر میکرد. راننده از توی آینه ماشین دائم نگام میکرد و من از ترس صورتمو سفت‌تر میگرفتم. خیابونای اطراف که رنگ آشنایی به خودش گرفت نفسمو از سر راحتی بیرون دادم و سکه‌های کف دستمو سمتش گرفتم که گفت آبجی این که خیلی کمه. من از اون سر شهر آوردمت این سر شهر. مستحصل نگاش کردم و گفتم ببخشید همین قدرم. فقط اگه خیلی کمه تا اینم بدم. جلو چشمش دستمو از زیر چادر بیرون آوردم و آستین بلوزمو بالا زدم و یکی از 3 تا علنگومو نشونش دادم. کلافه و سردرگم سری تکون داد و گفت نه نیاز نیست. برو به سلامت. زیر لب تشکری کردم و دویدم سمت خیابون. پله ها رو بی صدا بالا رفتم تا لیلا متوجه اومدنم نشه. انگار نیاز داشتم کمی تنها بمونم. پام که به پاگرد آخر پله ها رسید با دیدن بهرام که روبروی در وایساده بود و یه پاشو زده بود به دیوار قلبم فرو ریخت. تا منو دید گفت تو کجایی دختر؟ چند بار رفتم و اومدم. زود خودم رو جمع جور کردم و گفتم واسه چی رفتی و اومدی؟ نکنه چیزی جا گذاشتی؟ خجالت زده نگام کرد. چیزی که از اون مرد بی‌پروا واقعا بعید بود. آروم گفت صاحب خونه ولکن نیست. خونش رو میخواد. اومدم کمکت کنم هر چی زودتر خالیش کنی. با شنیدن حرفش دستام شروع کرد به لرزیدن. به هر جون کندنی بود کلیدو تو قفل چرخوندم و وارد شدم. بهرام بلا تکلیف پشت در وایساده بود. ناچار دعوتش کردم تو خونه. اشاره‌ای به اسباب خونه کرد و گفت میخوای اینجا رو چیکار کنی؟
اصلا تصمیمت واسه زندگی چیه؟ برمیگردی خونه آقات؟ اگه بخوای من میتونم اینا رو واسط بفروشم. بی‌حوصله از پرحرفیاش قدم برداشتم سمت اتاق خواب و گفتم رضا یه نامه گذاشته بود واسم. همون روزی که تو اومدی پیداش کردم. تو نامش نوشته یه پولی واسم کنار گذاشته. شاید اگه پیداش کنم بدون اینکه حرفمو ادامه بدم نشستم پایین کمد تا بتونم دقیق همه جاشو وارسی کنم که گفت میشه نامش رو بدی منم ببینم. بهرام تو آستونه در اتاق وایساده بود و نگام میکرد. آروم پشتمو بهش کردم تا نامه رضا رو از یقه پیرهنم در بیارم. اما هرچی نگاه کردم نبود که نبود. آخرین بار تو خونه شریف خانم وقتی زیر کرسی گرم خواب بودم حسش کردم. با ترس چش دوختم به چشمای منتظر بهرام و گفتم نیست، به خدا حتم دارم تو خونه شریف خانم افتاده. بهرام ناامید سری تکون داد و گفت پس فراموشش کن. دیگه اگه افتاده باشه دست اون زن حتما آتیشش میزنه. با اینکه از غم از دست دادن نامه کم مونده بود اشکم در بیاد، تو جلد بیخیالی فرو رفتم و دوباره مشغول زیر و رو کردن کمد شدم. بهرام به تبعیت من شروع کرد به گشتن کمد و زیر لب گفت حالا مگه چقدری هست؟ بدون اینکه نگاش کنم لب زدم نمیدونم، ولی خودش نوشته بود اون قدری هست که بشه باهاش گلیممو از آب بکشم بیرون. شاید اون قدری باشه که بتونم بچه‌مو نگه دارم. با حرفی که ناخواسته از دهنم پریده بود عرق سرد نشست روی تنم. حرکت دستاش توی کشوی کمد که متوقف شد نشون میداد حرفم حسابی شوکش کرده و گفت مطمئنم اگه رضا میدونست بچه داره نمیرفت. انتظار هر حرفی ازش داشتم الا این حرف. با چشمای خیس از اشک نگاش کردم. صورکی لبخندی زد و گفت رضا آدم بدی نبود، فقط خام کرشمه شده بود. میدونی مردای عین اون وقتی از یه محیط بسته میان توی محیط باز شوکه میشن و با اولین دختری که روبرو میشن دل میبازن بهش. به قول مادر بزرگم انگاری کرشمه جادوش کرده بود. خندیدم و همزمان قطره اشکی نشست رو گونم. بهرام نگاهشو ازم گرفت و دوخت به پنجره پشت سرم و گفت تو منو یاد آسمان میندازی. هیچ نگاش کردم که ادامه داد خواهر کوچیکترم. تازه وارد دانشگاه شده بود که دل باخت به یه پسر یلا قبا. اونقدر درگیر کار و دانشگاه بودم که نفهمیدم که یا کجا آبجیمو قال گذاشته و رفته و اونم از ترس بچه بی پدر تو شکمش 2 بسته مرگ موش خورده بود و خلاص. زور زده بودم به نیمرخ صورتش که موقع حرف زدن از آسمان غرق غم و غصه بود. ادامه داد فقط 20 سالش بود. داغش پدرم دق داد و مادرم افسرده کرد. هرچی گشتم پیداش نکردم که نکردم. انگار آب شده بود رفته بود تو زمین. حیف شد که دستم به اون نامرد نرسید. بعد از تموم شدن جملهش برگشت و زور زد تو چشام. صورتم خیس اشک بود و بهرام از حرص قرمز شده بود و گفت حالا تو رو که میبینم یاد آسمان میافتم. گرچه تو مظلومتری و از مردی بچه داری که رسما و شرعا شوهرت بوده. اشکامو با پشت دستم پس زدم و با صدای لرزون لب زدم واقعا متاسفم، خدا رحمتش کنه. مهربون نگام کرد و گفت حالا میخوای چیکار کنی؟ اگه مشکلت پوله میتونم کمکت کنم. غمزده نگاش کردم. کاش مشکلم فقط این بود. به خاطر دروغی که رضا در مورد بچه به خانواده ها گفت جرئت نکردم بهشون چیزی بگم. از اون طرفم برادرش گفت عقدت میکنم، ولی من نمیخوام آوار بشم رو زندگی یه زن دیگه. خانواده‌م هم که هیچی. میخوام هرچی قابل فروشه بفروشم و با همسایه طبقه پایینمون برم از اینجا. یه زن و مرد جوونن که بچه‌شون نمیشه. بهرام وسط حرفم پرید و گفت ببین دختر خوب، هر کاری میخوای بکنی بکن، فقط کاری نکن که بعدم پشیمون بشی. من 7 ساله دارم عذاب میکشم که چرا با وسط آسمان اون یارو مخالفت کردم. گیج و سردرگم نگاش کردم که گفت شاید این حرف زدنش الان درست نباشه، ولی من حاضرم همراهت بشم. سردرگم از حرفی که زده بود و پرده اشکی که چشمامو پوشونده بود لب زدم من نمیدونم شما. خجالت زده نگاهش ازم گرفت و گفت میام از پدرت خواستگاریت میکنم که مجبور نشی آوار بشی رو سر زندگی یه نفر دیگه، یا که اونقدر دنیا بهت سخت بگیره که قبول کنی بچه‌تو بدی به کسی. مات و مبهوت زور زدم تو صورتش تا ببینم چقدر حرفاش جدیه. سعی میکرد نگاهشو ازم بدوسه. این رفتار خجل و هول زده از بهرام شاد و شنگول واقعا بعید بود،
اصلا این مرد با اون مردی که شب مهمونی دیده بودم تومانی 2000 فرق داشت. خجالت زده سرمو زیر انداختم و انگشتای دستمو به بازی گرفتم که گفت ببینا نیست، میدونم هنوز چیزی از فوت رضا نگذشته و اصلا درستش نیست فوری بشی زن یکی دیگه، ولی خب انگاری مجبوریم. یعنی میخوام بگم اگه پای این بچه وسط نبود صبر میکردیم، اما این چیزی نیست که بشینی دست رو دست بذاری و آبم از آب تکون نخوره. اون شریفه اگه بفهمه بچه ی رضا تو شکمته به زور عقدت میکنه واسه پسرش. گذشته از لحنش که بی هوا گرم و خودمونی شد داشت حرف حق میزد. توی شرایط بدی گیر کرده بودم که نه راه پس داشتم نه راه پیش. دوباره بهرام شروع به صحبت کرد و گفت نمیخوام تحت فشار قرارت بدم. واسه آخر هفته ندیمه مادرمو میفرستم دم خونتون تا اون روز خوب فکراتو بکن. از جاش که بلند شد سرمو بالا گرفتم تا نگاهش کنم. قد بلند و لاغر با موهای بلند مشکی که از پشت بسته شده بود. چشمایی درشت قهوه‌ای با ابروهای کمونی باریک و دماغ کشیده و لبای باریک که موقع خندیدن باریک‌تر میشد و صورتشو با مزه‌تر میکرد. بعد رفتنش ناامید از پیدا کردن پول به دیوار تکیه دادم. بعد از بلایی که رضا سرم آورده بود سخت بود بخوام دوباره به مردی اعتماد کنم. اونم مردی عین بهرام که هر کی واسه بار اول میدیدش انگ زنبازی و لاابالیگری میبست بهش. ولی چاره چی بود؟ شاید اگه پولی تو دستم بود بارو بندیلمو میبستم و میرفتم، ولی نه حالا که بند دلم گره خورده بود به این بچه. شاید حرفای بهرام باعث شد با خیال راحت‌تری به نگه داشتنش فکر کنم. 1-2 ساعتی همونجا نشستم و فکر کردم. گاهی به سرم میزد منم عین آسمان یه بسته مرگ موش خرج خودم و بچه‌ای بیگناه تو شکمم کنم. ولی فقط خدا میدونست که بعد از مرگم مردم اون محل چیا که به نافم نمیبستن. مسخره بود که حتی فکر و خیال حرف و حدیث مردم بعد از مرگمم دست از سرم بر نمی داشت. وجودم پر بود از ترس و دلهره. به هر جون کندنی بود همون 4 تا تیکه رخت و لباسم رو جمع کردم و ریختم تو ساک. لحظه آخر چرخ خیاطی در بداغونم رو توی جعبه چوبیش گذاشتم و زیر بغلم زدم. تو اون خونه جز 4 تا کاسه بشقاب چیزی به من تعلق نداشت. سعی می‌کردم بی سر و صدا از پله‌ها برم پایین تا لیلا خبر نشه. درسته اون تنها رفیقم بود، ولی نمیدونستم باید چجوری بهش بگم نمیخوام بچه رو بهش بدم. سر خیابون که رسیدم چرخ خیاطی رو زمین گذاشتم و نفسی تازه کردم. ساک دستی رخت و لباسام و جعبه چوبی چرخ خیاطی واسه پیاده برگشتن به محله قدیمی کارمو سخت میکرد. جیبم هم خالی شده بود و هیچ پولی واسه کرایه ماشین نداشتم. ماشین سفید رنگی که جلوی پام نگه داشت دلمو زدم به دریا و از خیر یه دونه ازلنگویی توی دستم گذاشتم. اسم محلمونو گفتم و سرمو چسبوندم به شیشه سرد ماشین. هوا برعکس روز قبل آفتابی بود. نمیدونم به خاطر حرفای بهرام بود یا دل کندن از اون خونه و خاطراتش که حس می‌کردم یکم از وزن سنگینی که این مدت روی سینم فشار می آورد کم شده. نزدیکای ظهر بود که رسیدم سر کوچه. عین روزای بچگی از ترس مادرم تن و بدنم شروع کرد به لرزیدن. مطمئن بودم واسه بی اجازه بیرون رفتنم مو به سرم نمیذاره. با 1000 جور خواهش و تمنا لنگی علنگو رو به جای کرایه به خورد راننده ماشین دادم. یه جوری نگام میکرد که انگار میترسید دزدی چیزی باشم. البته حقم داشت. یه زن کم سن و سال با یه جعبه چرخ خیاطی زیر بغل سر ظهر پاییز وسط خیابونای بالا شهر، اونم با اون سر و ریخت دقیقاً عین کارگرای خونه‌های بالا شهری بودم که مال و اموال صاحبخونه رو زدن زیر بغل و پا به فرار گذاشتن. از خم کوچه که گذشتم با دیدن صورت رنگ پریده مادرم در حالی که روی سکوی دم خونه نشسته بود با ترس آب دهنمو قورت دادم. هی چپ و راستش رو نگاه می‌کرد و با دست رو زانوش می‌زد. نگاهش که بهم افتاد شوکه از جا بلند شد و هجوم آورد سمتم. ترسیده جعبه چرخ خیاطی رو محکم‌تر به خودم فشار دادم و دویدم سمت حیاط. مادرم پشت سرم اومد داخل و با پاشتر رو به هم کوبید و از روی چادر موهامو تو چنگ گرفت و گفت خدا خفت کنه دختری ذلیل مرده. کدوم گوری پا شدی رفتی کله سحری؟ خوشت میاد انگشت نمای مردم بشی؟ همون جور که صورتمو از درد موهام جمع کرده بودم نالیدم. به خدا رفتم خونه خودم تا وسایلمو بیارم. میخواستم چرخمو بیارم که اینجا کار کنم و سربار شما نباشم. ظاهرا لحن مظلومم روش تاثیر گذاشت که فشار دستش رو موهام کمتر کرد و سرمو چرخون سمت صورتش و گفت میمیری یه خبر بدی دختر؟ اگه آقاد میرسید میدید نیستی طلاقم میداد. تو حالیت نیست پشت سر زن بیوه
100 برابر بیشتر حرف در میارن. کی میخوای عاقل بشی آخه؟ دستم روی موهام گذاشتم که هرسی هولم داد و موهامو ول کرد و گفت جمع کن ببر تو اتاق این آشغال پاشغالا رو. بی حرف جعبه شرخیاتی رو بغل گرفتم و راهی اتاقم شدم. 5 روز تموم تو همون اتاق تاریک و نمور قدیمی سر کردم. توی این چند روز سرمو با رفو کردن لباسای کهنه اهالی خونه و دوختن ملافه روبالشی و تشک واسه مادرم گرم کردم. همون روز اول مادرم تو محل تاب خورد و به همه خبر داد که انیس برگشته خونه آقاش. به خیال خودش با این کارش هم واسه من مشتری پیدا می‌کرد. اگرم کسی خواهان دختر بیوه سن پایین بود، مطلع میشد من هستم. سعی می‌کردم حرفای مادرمو به دل نگیرم. یعنی چاره‌ای نداشتم. احساس سربار و اضافه بودن تو اون خونه داشت خفم می‌کرد و همه امیدم به پیدا کردن مشتری و پول در آوردن بود. اما حتی دیگه در و همسایه هم قبولم نداشتن. یا شایدم خیال می‌کردن من نحسم و دوست نداشتن دستای یه بیوه زن جوون پارچه هاشون رو واسه جشن و سرور قیچی بزنه. همه این سرخوردگی‌ها یه طرف، چشم به راه بهرام نشستن طرف دیگه. دلم نمیخواست باور کنم. ولی همین که میدیدم با هر زنگ در حیاط بند دلم پاره میشه، میفهمیدم بند وجودم به انتظارش نشسته. انتظاری که نه از سر عشق بود، نه از سر خواستن، فقط و فقط از سر ناچاری و درماندگی و نیاز بود. تو این چند روز نه شریف سراغی ازم گرفت، نه آبجی مریمم. حتی غذامم مادرم واسم می آورد تو اتاق. فقط یه بار مهدی اومد دم در و اونقدر احمد بد باهاش برخورد کرد که دمشو گذاشت رو کولش و رفت. 2 هفته از مرگ رضا میگذشت. عصر پنجشنبه بود و مادرم تازه از روزه اکرم خانم برگشته بود. لب ایوون نشسته بودم و به حرکات تند و عصبیش نگاه میکردم. چادرشو از سرش کشید و روی بندرخت انداخت و گفت زنی که فکر کرده نوبرشو آورده. همچین وسط مجلس گردن کشیده میگه میخوام واسه پسرم عروسی بگیرم تا مبادا بقیه خیال خام برشون داره که انگار حالا چه خبره. فهمیدم منظور شریف است. آخه عروسی کردن کی جز مهدی میتونست مادرم اونقدر هرسی کنه؟ گفتم خب به ما چه مادر؟ چپ چپ نگام کرد و گفت آره به ما چه؟ راست میگی. اصلاً چه دخلی به ما داره؟ چشمم کور، دندم نر، دختر بیوه نگه میدارم تو خونم. غمزده نگاش کردم و ادامه دادم یعنی میخوان سال رضا نشده عروسی بگیرن؟ بی حوصله لبه تخت نشست و لنگه جورابش رو از پاش در آورد و نگام کرد و گفت آره میترسه پسرش رو از چنگش در بیاری. یادش رفته همین پارسال بود عین گربه دم این خونه دم تکون میداد تا دختر دست گلمو بهش بدم. با صدای زنگ در مادرم حرفشو نصف نیمه ول کرد و از جا بلند شد. نگاهم به لنگه جوراب تو پاش بود که صدای گرم پیرزن پیچی تو حیاط. سلام خانم، اینجا منزل آقا تقی محمدیه؟ گردن کشیدم تا از لای در ببینمش. زنی 60 خورده ساله با موهای رنگ شده و کت و دامنی بلند. مادرم که حسابی از دیدن سر و وضع مرتب زن هول کرده بود، سعی کرد جوراب توی دستشو پشت سرش قایم کنه و گفت بله من خانومشونم، بفرمایید امرتون. از پس هیکل مادرم میتونستم نیمرخ زن رو ببینم. صورتی آراسته و مرتب داشت و چیزی که نظرمو جلب کرده بود کیف دستی خوشرنگی بود که توی دستش گرفته بود. ادامه داد شما مادر انیس جون هستید؟ مادرم که توی خوابشم نمیدید زنی با اون ریخت و قیافه واسه خواستگاری کردن دختر بیوه‌اش در خونه رو زده باشه مشکوک نگام کرد. عین بچگیام که دست گلی آب میدادم و اون با نگاهش میخواست به هم حالی کنه حسابم با کرام الکاتبینه. اما لحن مهربون و صدای گرم زن مهمون منو یاد بهرام مینداخت. مادرم دست باشه با دست به هم اشاره کرد. آره انیس دخترمه. چی کار کرده مگه؟ زن لبخند شیرینی زد و نگاهش رو دوخت بهم. خجالت زده پله های ایوون و پایین اومدم و محجوب سلام دادم. یاد روزی افتادم که شریفه اومدم خونمون واسه خواستگاری. روزی که سعی می‌کردم جوری لبخند بزنم که هم محجوب باشم هم چال لپمو به نمایش بذارم. اما حالا اونقدری از اون روزا فاصله داشتم که نه تنها رختای سیاه و گل و گشاده توی تنم حالمو خراب نمی‌کرد، حتی دلم نمی‌خواست واسه دلبری کردن ازش لبخندی بزنم و چال لپمو تو چشمش کنم. تو همین افکار بودم که اون پیرزن گفت راستش واسه امر خیر مزاحمتون شدم. اشاره‌ای به لباسای سیاه تو تنم کرد و گفت میدونم تو شرایط خوبی نیستید، ولی خب این آقا بهرام ما خیلی عجوله. مادرم جوری که داد میزد تو دلش عروسی به پا شده خندید، اما خیلی سریع خندش رو جمع کرد و گفت
بفرمایید تو رو خدا، اینجا خیلی بده، بفرمایید. زن با دقت از در حیاط وارد شد و روبرون وایساد. خوب که نگاش میکردم، با اینکه رد پای گذر زمان رو میشد با چین و چروکای روی صورتش حس کرد، اما هنوزم زیبا و متین بود. دست کشیده و ظریفش رو سمتم دراز کرد و گفت نورا هستم، ندیمه فخرالزمان خانوم. اونقدر مسخ چشمای خاکستری رنگش شده بودم که پاک فراموش کردم دستش تو هوا مونده واسه گرفتن دستم. مادرم پیش دستی کرد و دستشو گرفت و تون تکون داد و گفت منم مهینم، مادر انیس، ولی ببخشید فضولی نباشه، چرا فخری خانوم خودشون نیومدن؟ نورا که معلوم بود از این که مادرم فخرالزمان خانوم رو اونجوری صدا زده اصلا خوشش نیومده، دستشو پس کشید و سرد نگاهش کرد و گفت خانوم مریض احوالن، واسه شون سخت بیان بیرون، واسه همین آقا منو فرستادن. مادرم با رفتار سرد نورا حساب کار دستش اومد و لبخندش رو جمع کرد و گفت بفرمایید تو، اینجا خیلی سرده. اونقدر واسه پیدا شدن خواستگار خوشحال بودم که حتم داشتم اگه میتونست و امکانش بود همونجا قل و زنجیرش میکرد که مبادا از دستش بره. 2 استکان چای ریختم و راه افتادم سمت اتاقی که مادرم و نورا نشسته بودن. صدای مادرم میومد که میگفت خب آقا بهرامتون خانومش چند وقت فوت کرده؟ تقی به در اتاق زدم و وارد شدم. نورا یه جوری نگاه میکرد که انگار شاهکار خلقت رو به روش وایستاده، همونقدر با ذوق و با دقت. مادرم سینی چای رو از دستم گرفت و اشاره کرد کنارش بشینم. نگاه نورا همزمان با هم حرکت میکرد. مادرم که از این کارش کفری شده بود استکان چای تو دستش رو سمت نورا گرفت و گفت نگفتی نورا خانم جون، این آقا بهرام شما چند وقت خانومش فوت کرده؟ بچه چند تا داره؟ نه که فکر کنی من دارم همین اول کاری چوب لا چرختون میکنم ولی نبینین بچه من بیوه شده، به خدا سنی نداره. خدا رو خوش نمیاد تو این سن بشه زن یکی هم سن آقاشو للگی بچه هاشو بکنه. نورا با خنده چشم ازم گرفت و رو کرد به مادرم و گفت آقا 34 سالشونه، تنها بچه فخرالزمان خانوم و آقا هدایت خدا بیامرزن. یه جورایی میشه گفت تنها وارث خاندان هدایت. مادرم با دهن باز سر زده بود به دهن نورا. حتم دارم الان تو خیالش میگه این چه زن خلوزیه که واسه همچین پسری اومده سر وقت انیس. نورا نگاه مهربونش رو دوخت بهم و ادامه داد من از وقتی فخرالزمان خانوم ازدواج کردن ندیمشون شدم. عین کف دستم تک تک آدمای اون عمارت رو میشناسم. آقا بهرام عین بچه خودمه. تا وقتی انیس رو ندیده بودم باورم نمیشد آقا نیت کرده ازدواج کنه. اما حالا که چشمم به جمال عروسمون روشن شد مطمئن شدم که بالاخره اونی که باید رو پیدا کرده. مادرم هنوز شوکه بود. حقم داشت. تو دور و بر ما هیچ کسی واسه پسر مجردش دست رو زن بیوه نمیذاشت. نورا موقع رفتن از مادرم قول گرفت با آقام حرف بزنه و راضیش کنه. بیچاره خبر نداشت تک تک آدمای این خونه آرزوشون بود یکی زودتر بیاد و شر منو از سرشون کم کنه. تا شب بشه و آقا احمد برگردن مادرم همینجور دور حیاط چرخید و با خودش حرف زد. با صدای زنگ در چپیدم توی اتاق پشتی تا مادرم راحت‌تر بتونه باهاشون حرف بزنه. مطمئن بودم این خبر اونقدری داغ هست که مادرم نتونه تا بعد از شام تحمل کنه. در مهمون خونه که بسته شد پاپرچین از راه رو گذشتم و پشت در وایسادم. آقام از حساب نسیه مشتریش که سر به فلک گذاشته بود میگفت و صدای هم زدن نبات توی چای نشون میداد مادرم سعی داره کام آقامو از تلخی در بیاره. بالاخره زبون باز کرد و گفت آقا تقی قربون قدت، اگه میشه ببندون دفتر و دستک تو، کارت دارم. با صدای محکم بسته شدن دفتر آقام قلبم به تپش افتاد. گوشمو بیشتر به در چسبوندم. سکوتی که تو اتاق حکم فرما شده بود به هول و ولا مینداختم که آقام گفت ده یالا زن، حرف بزن ببینم چه خبره. مادرم دست باشه گلوشو صاف کرد و گفت راستش آقا، عصری که از روزه برگشتم یه زنی در خونه رو زد. اولش خیال کردم راه گم کرده، آخه اصلا سر و ریختش به این محل نمیخورد. ولی وقتی سراغ شما رو گرفت شک کردم تا اینکه اسم انیس رو آورد که احمد گفت خب. صدای عصبی احمد صورت سرخ از حرص و غیرتش رو جلوی چشمم تداعی میکرد. مادرم ادامه داد دعوتش کردم تو خونه. از حرفا و رفتارش معلوم بود با اصالته. میگفت یارو تنها وارثشونه. احمد گفت
حتما یه پیرمرد تو جا افتاده است که این دختره باید بره تر خشکش کنه. مادرم جوابش داد: منم همین فکر رو کردم مادر، ولی انگار این دختر خیلی پیش خدا عزیزه. زنه میگفت یارو 30 خورده سالشه، تا حالا هم زن نگرفته. میتونستم از پشت در صورت شوکه آقا احمد رو تصور کنم که آقام بالاخره لب باز کرد و گفت: حتما یه ریگی به کفششونه. آخه مگه میشه اصلا؟ بیوه بودن انیس به کنار، اینجور که تو میگی 100 فرسخ بین ما فاصله است. من یکی که دیگه با تناب این زن تو چاه نمیرم. دفعه قبل گفتم هیچ از این یارو فکل کراواتی خوشم نمیاد. گفتی ننه باباش خوبن. کو پس؟ کم مونده بود صدای تشت رسوایی پسرشون همه رو کر کنه. مادرم نفسشو پرهرس بیرون داد و گفت: آقا حالا وقت این حرفاست؟ نه تو رو خدا، پس انتظار داری کی بیاد سر وقتش؟ حالا هم که یه آدم حسابی در این خونه رو زده تو تاقچه بالا میذاری؟ کوتا بیا، هر کی اومد باید بدیم بره. دختر 14 ساله دست نخورده نیست که مته به خشخاش میذاری واسش. احمد میون حرف مادرم اومد و به تایید از اون گفت: آقا جون حق با مادرمه. از کجا معلوم اینو رد کنیم یکی دیگه بیاد؟ که آقام گفت: خب حالا شما هم همچین دستپاچه شدین انگار به سر شاه اومده دم خونه منتظره. اصلا این دختره یه ماه نیست شوهرش مرده، باید 4 ماه عده نگه داره. نمیشه همینجوری بدیمش بره که. با شنیدن حرف آقام پاهام سوز شد و نشستم وسط راهرو. 4 ماه؟ 2 ماه باردار بودم و اگه 4 ماه صبر می‌کردم بچه میشد 6 ماهه. شکم بر اومده و شوهری که دیگه اسمی ازش تو زندگیم نبود. عرق سرد نشست رو تیره کمرم که مادرم گفت: خب این که نگرانی نداره، بهشون میگین یه نشونی چیزی بیارن تا عده این دختره بگذره، بعد عقدش کنم ببرنش. مرد به خدا اینا خیلی آدم حسابی بودن، حیف از دستشون بدین. قلبم تون تون به دیواره سینم میکوبید. این که هیچ دسترسی به بهرام نداشتم تا باهاش حرف بزنم و یه راهی پیش روم بذاره نگران ترم میکرد. تو همین افکار بودم که آقام گفت: باشه خبرشون کن بی سر و صدا بیان یه نشون بیارن. مبادا کسی بفهمه ها، نمیخوام بگن کفن شوهرش خوش نشده دادنش به یکی دیگه. به سختی تن بیجونم و کشوندم تو اتاق. مادرم که خبر نداشت درد من چیه و از چی میسوزم رو پاهاش بند نبود. تا نورا بیا سر وقت جواب خواستگاریش احساس میکردم تو باطلاقی فرو رفتم که هرچی بیشتر دست و پا میزنم بیشتر فرو میرم. شاید اگه همون روزی که فهمیدم آبستنم همه رو خبر میکردم و سرکوفت و زخم زبوناشون رو به جون میخریدم، حالا با خیال راحت کنج خونه شریف خانم نشسته بودم تا عدم تموم بشه و بشم زن دوم مهدی. چیزی که حاضر بودم هر کاری بکنم تا اتفاق نیفته. انگار که سختیای زندگی کاری با هم کرده بود که پاک یادم بره این مهدی همون آقا معلمیه که یه روزایی به خاطرش خطر رسوایی رو به جون می‌خریدم و راه می‌افتادم تو کوچه پس کوچه های محل. اما حالا حاضر بودم از ترس و نگرانی تو همین اتاق جون بدم، ولی نشم زن دومش، نشم کسی که آوار شده رو زندگی نوپایی یه نفر دیگه. اون شبو تا صبح چش رو هم نذاشتم. هر فکری می‌کردم، هر راهی به ذهنم می‌رسید تهش بن‌بست بود. نزدیکای ظهر روز بعد نور اومد تا جواب آقامو بگیره. ناامید از زندگی پشت پنجره اتاق به تماشاش وایستاده بودم. مادرم در حالی که صورتش از ذوق برق میزد و لپاش گل انداخته بود با نورا حرف میزد. احساس میکردم یکی چنگ انداخته به معده‌م و هر آن ممکنه همون 2 لقمه ناشتایی خورده نخورده رو هم بالا بیارم. دیدم که نورا با حرفای مادرم چهرش در هم شد. حتم داشتم اونم عین من چیزی از این حرفا سرش نمیشد. وقتی مادرم با دست به پنجره اتاق اشاره کرد، نگاه نورا به نگاهم گره خورد. خجالت زده پرده رو رها کردم و پشت دیوار قایم شدم. طولی نکشید که تقی به در اتاق خورد و پشت بندش مادرم و نورا وارد شدن. هولکی رو سری سیاهم و رو سرم مرتب کردم و دستی به دامن کلوشه توی تنم کشیدم. مادرم گفت: دخترم، نورا خانم گفتن میخوان باهات صحبت کنن. گیج و گنگ نگاش کردم. لحن محبت آمیز مادرم که معلوم بود فقط واسه خاطر حضور نوراست جای تعجب نداشت. تعجبم به خاطر حرفی بود که نورا میخواست با هم بزنه. نورا خیلی محجوب و معقر رو کرد به مادرم و گفت: ببخشید مهین خانم، اگه میشه چند دقیقه‌ای ما رو تنها بذارید. با این حرف نورا نگرانیم 2 چندان شد و مادرم با اینکه معلوم بود حسابی به تیریج قباش برخورده ولی سعی کرد روی خودش نیاره تا مبادا حرفی بزنه یا کاری بکنه که این لقمه چرب و نرم از دستش بره. وقتی از اتاق رفت نورا با دقت سایش رو از پس پنجره تا ورودی آشپزخونه اون سر حیاط دنبال کرد
تا خیالش از 2 نفره بودن بحثمون تخت بشه. آروم گفت امیدوارم نگرانت نکرده باشم. دستپاچه سرمو به چپ و راست تکون دادم. چشمای خاکستری رنگش با وجود گیرایی زیاد از حدش پر محبت بود. آروم ادامه داد. آقا بهرام منو فرستاده تا باهات حرف بزنم. ما به خیال خودمون گفتیم زودتر عقدت میکنیم و میبریمت تا بعد از چند ماه خبر آبستنیت رو بدیم که همه خیال کنن بچه بهرامه. ولی حالا با این حرفای مادرت نگران نگاهمو انداختم اون سر حیاط تا مطمئن شم مادرم هنوز توی آشپزخونه است که گفت الان با این اوضاع کاری جز صبر کردن ازمون بر نمیاد. تو الان چند ماهت دخترم؟ بهرام که میگفت 3 ماهت میشه. آره. با صدایی که از ته چاه در میومد لب زدم 2 ماه. یعنی گمون کنم 2 ماه. لرزش دستامو که دید دستمو تو دستش گرفت و مهربون بغل کرد و گفت نگران نباش دختر. 2 ماه که چیزی نیست. این 4 ماه هم اگه بتونی صبر کنی و یه جوری مخفیش کنی همه چیز حل میشه. بهت قول میدم. خدا وقتی یه قفلی رو سر راهت میذاره بیشک کلیدشو از قبل قایم کرده یه گوشه‌ای از تقدیرت. قطره اشکی از گوشه چشمم سر خورد. با سر انگشتم گرفتمش و گفتم نمیدونم چی کار کنم. خیلی میترسم. اگه کسی بفهمه نابود میشم. با همون لبخند شیرینش گفت گناه که نکردی دختر. این بچه حلاله. فقط باباش لیاقت داشتنشو نداشت. گفتم شما چرا کمکم میکنی؟ مهربون نگام کرد و ادامه داد به دلم افتاده تو همونی هستی که باید میومد تو زندگی بهرام تا زندش کنه. بعد آسمان نه تنها هدایت خان بلکه فخرالزمان و بهرامم مردن. انگاری که خواست خداست که تو بیای و زندهشون کنی. خیلی سال بود ندیده بودم چیزی بهرامو نگران کنه. یه هفته است از نگرانی خواب و خوراک نداره بچم. سرمو زیر انداختم. دستشو زیر چونم گذاشت و صورتمو بالا آورد و گفت حتم دارم تو یه فرشته‌ای از جانب خدا. نمیدونستم باید چی جوابشو بدم. تو تاریک ترین روزای زندگیم یهو بی هوا از یه جایی که اصلا فکرشو نمی‌کردم جوری نور امید افتاده بود به دلم که باورم نمی‌شد. تو همین افکار بودم که گفت تنها کاری که تو باید بکنی اینه که این مدت بچه رو مخفی کنی. باقیش با من دخترم. تون سرمو تکون دادم. نورا موقعی رفتن صورتمو بوسید و من همونجا گوشه اتاق نشستم. به محض اینکه در حیاط بسته شد مادرم با سرعت نور دوید تو اتاقم و گفت چه چیز واجبی میخواست بگه که منو انداخت بیرون؟ دستپاچه نگاش کردم و گفتم میخواست مطمئن بشه من دلم راضی به این وسطه. مادرم مشکوک یه تای ابروشو داد بالا و گفت وا چه حرفا؟ چرا دلت راضی نباشه؟ از خدات هم باشه. کلاف شونه‌ای بالا انداختم که گفت پاشو یه دستی به سر و روی خونه بکشیم قرار فردا شب نشون بیارن واسط. در حالی که هنوز فکرم درگیر حرفای نورا بود از جام بلند شدم و جارو رو توی دستم گرفتم. به دستور آقام حتی آبجی مریم و شوهرشم از ماجرای خواستگاری من مطلع نشدن. مادرم به بهونه اومدن مهمونا تا تونست ازم کار کشید و من دائم به فکر بچه‌ای توی شکمم بودم. دم غروب بود که آقام و احمد زودتر از موعد از حجره برگشتن. مادرم لباس توسی رنگی رو که از بازار واسم گرفته بود گرفت جلوی صورتم و گفت بگیر تنت کن، خوبیت نداره سیاه تنت باشه. بی‌حوصله لباسامو عوض کردم. توی این مدت اونقدر لاغر شده بودم که حتی لباسای قدیمیمم به تنم زار میزد. آینه گرد روی تاقچه رو برداشتم و سر زدم به تصویر خودم. موهای طلایی رنگی که عجیب منو یاد رضا و کرشمه و تقلایی که واسه به دست آوردن دلش کرده بودم مینداخت. 2-3 بند انگشت ریشه موهای سیاه خودم که نشون میداد چند وقت از اون روزا میگذره. پشت لب سبز کرده و ابروهای نامرتبی که حسابی تو ذوق میزد. تو موقعیتی نبودم که بخوام واسه اینجور چیزا مته به خشخاش بذارم. با صدای زنگ در دست با چاینه رو سر جاش گذاشتم و چادر رنگی ما سرم کردم. صدای خوشوبش آقام با بهرام می اومد. گوشه پرده رو تو دستم گرفتم. مادرم با گرمی دستشو پشت کمر نورا گذاشته بود. از پس دست گل بزرگی که توی دستش گرفته بود صورتشو دیدم. صورتش از خجالت برق میزد. اما چیزی که اون لحظه توجهمو جلب کرد موهای سرش بود که مردونه کوتاه شده بود و عجیب تیپ و قیافش رو عوض کرده بود. مطمئن بودم به خاطر اینکه گزک دست آقام احمد نده این کارو کرده. چند دقیقه بعد از اینکه توی اتاق مستقر شدن
با صدای مادرم سینی چای به دست وارد شدم. بهرام برعکس همیشه سر به زیر و ساکت نشسته بود که آقام گفت خب جناب، یکم از خودتون بگین، از خانواده. سینی استیر رو کنار گذاشتم و دم در کنار مادرم نشستم. بهرام با سرفه‌ای مصلحتی گلوش رو صاف کرد و گفت حاجی، با اجازهتون کار پدر خدا بیامرزم و ادامه میدم. تو کار جواهرات بود. با اینکه علاقم به ماشین بود ولی دلم نمی اومد بعد فوتش کارش رو ادامه ندم. یه خواهر داشتم که فوت شده و عمرش رو به شما داده. مادرم هم مریض احواله. نورا خانوم، مادر و خواهر و همه چیز واسم. امشبم اومدم اینجا تا اگه اجازه بدید همراه دخترتون باشم تا قیامت. بهرام همیشه شاد و شنگول یه جوری معقر و محجوب حرف میزد که انگار یه آدم دیگه بود. لبای مادرم به لبخند کش اومده بود و آقام و احمد با ذوق نگاش میکردن. آقام رو به بهرام گفت میدونی که دختر من تازه بیوه شده و باید عده نگه داره. 4 ماه باید صبر کنی. بهرام یه نیم نگاه ریز بهم انداخت و با اطمینان چشماشو باز و بسته کرد و گفت صبر میکنم حاجی. آقام خندید و گفت پس مبارکه. نورا بدون تلف کردن وقت جعبه مخملی از توی کیفش بیرون آورد و اونو باز کرد. یه انگشتر طلایی خیلی سنگین که یه دونه نگین زمرد چشمگیر وسطش خودنمایی میکرد. با صدای پای احمد که دقیقاً روی پشت بوم اتاق وایساده بود و غرغر میکرد لای پلکامو باز کردم. 2 روزی میشد که بیوقفه برف باریده بود و همه جا رو سفید پوش کرده بود. به سختی از رخت خواب دل کندم و قبل از اینکه مادرم بیا سر وقتم پا شدم و شال بزرگی رو که خودم دوخته بودم دور شکمم بستم. توی این 4 ماه از ترس بزرگ شدن شکمم اونقدر خوراکم و کم کرده بودم که دست و پاهام همیشه یه خدا بی‌حس و کرخت بود. تن خودم روز به روز تحلیل میرفت. اما این اواخر شکمم بزرگ شده بود و من از ترس رسوا شدن صبح قبل از بیدار شدن بقیه با شال محکم میبستمش. لبه بلوزمو با دندون گرفتم و با دقت شالو دور کمرم پیچیدم. دلم واسه اون بچه بیچاره میسوخت، ولی چاره‌ای نداشتم و تنها کاری که از دستم برمی اومد این بود که از خدا بخوام هواشو داشته باشه. گره آخر رو به شال نزده بودم که در اتاق بی هوا باز شد و مادرم با چشمای خوابالو تو چارچوب در ظاهر شد و گفت کریم مگه دختر، نمیبینی احمد یه بند صدات میکنه؟ دست باچه لبه بلوزمو ول کردم و نگاهمو دوختم به چشمای برزخیش که خیره مونده بود به شکمم. وقتی مادرم با پاش در اتاقو به هم کوبید و قدم برداشت سمتم، عرق سردی نشست رو تنم. بازومو توی چنگش گرفت، بلوزمو بالا کشید و هرسی شالمو کنار زد. شکم زنی که 6 ماه آبستن بود و سعی داشت با شال قایمش کنه واسه مادرم حکم بی‌آبرویی من بود. ضربه‌ای به صورتش زد و نشست کف اتاق. خدا منو مرگ بده از دست تو یکی راحت بشم. ذلیل مرده. این تخم حروم مال کدوم بی‌پدریه؟ پاهم گزگز میکرد. روبروش روی زمین نشستم و تا خواستم لب باز کنم مادرم هرسی دستشو بالا برد و همزمان شوری خون رو توی دهنم حس کردم و ادامه داد پس بگو چرا این یارو حاضر شده بیاد بگیرتت؟ گند بالا آورده، شکمت اومده بالا، مجبور شده. خدا بگم چه کارت کنه دختر. میذاشتی 4 روز از مرگ اون ننه مرده بگذره بعد میافتادی پی یکی دیگه. گیج و گنگ نگاش میکردم. مادرم یه جورایی حق داشت. شکمم به زنی که 6 ماه آبستن بود نمیخورد. اونقدر این مدت لب به چیزی نزده بودم که ته تهش میخورد 4 ماه هم باشه. شاید همین که فکر میکرد بچه از بهرامه و من از ترس اون ازشون مخفی کرده بودم بیشتر به نفعم بود. خجالت زده سرمو زیر انداختم. ضربه‌ای رو پاش زد و گفت این دختره حق داشت بگه این قضیه بوداره. من خر باور نکردم. یاد 4 ماه پیش افتادم که آبجی مریم اومد خونه مادرم اینا و انگشتر زمرد توی انگشتمو دید و مادرم ناچار ماجرای خواستگاری رو واسش تعریف کرد. این که آبجی مریم با شنیدن شرایط زندگی بهرام اخماش تو هم شد زیاد عجیب نبود. خوب یادم اون روز آبجی مریم یه بند تو گوش مادرم خوند که این ماجرا بوداره و همینجوری الکی نمیشه یکی با اون اوضاع و احوال پاشه بیاد دم این خونه و از دختر بیوه ما خواستگاری کنه. اون روز وقتی گفتم بهرام رفیق 6 دنگ رضا بوده و منو از اونجا میشناسه آبجی مریم قانع شد و شرایط به ظاهر آروم گرفت. ولی نمیدونستم همین حرفم یه روزی واسم دردسر میشه. با نیشگونی که مادرم از بازون گرفت از فکر اومدم بیرون. میگفت تو کی اونقدر بی‌صاحب شدی که با رفیق شوهرت میریزی رو هم؟ هان؟ از فکرایی که دائم از سرش میگذشت میترسیدم. با گریه لب زدم مامان تو رو خدا یواش، الان احمد و آقا میشنون. عصبی نگاهی به پنجره انداخت.
آقام داشت برفایی که احمد از روی پشت بوم ریخته بود تو حیاط رو پارو میزد. صداشو کمی آرومتر کرد و گفت: اگه آقات بفهمه چه گندی بالا آوردی، اول تو رو میکشه، بعدم اون بی پدرو. بعدش هم منو که اینجوری دختر بار آوردم. اشکامو با آستینم پاک کردم و گفتم: تو رو خدا بهش نگو. بذار عقد کنیم. چپ چپ نگام کرد و گفت: فکر کردی من اونقدر احمقم که گندی که زدی رو بهش بگم تا دق کنه و خودم هم بدبخشم؟ بازم خدا رو شکر که یارو مخش تاب ورداشته و حاضر بیاد بگیرتت. شرمنده سرمو زیر انداختم که مادرم از جا بلند شد و راه افتاد سمت در اتاق و گفت: خدا رو شکر این 4 ماه هم که گذشت. خبرشون میکنم بیان بردارم ببرنت تا بیشتر از این رسوا نشدیم. با بسته شدن در هرسی شلو پرت کردم گوشه اتاق و زانوی غم بغل گرفتم. دلم بیشتر از هر چیزی از این شکسته بود که مادرم بچه بیگناه توی شکممو حروم میدونست. بچه‌ای که برعکس من خوب بلد بود چجوری سختی‌ها و ناملایمتی‌های زمونه رو تاب بیاره و چنگ بزنه به ریسمون زندگی. توی این 4 ماه حتی یه بارم پامو از خونه بیرون نذاشته بودم. فقط گاهی نورا می اومد دیدنم و به لطف سختگیری‌های آقا محمد حق نداشتم بهرامو ببینم که مبادا یه وقت در همسایه خبردار بشن. یادم دقیقاً 2 هفته بعد از اینکه 40 رضا سر شد خبر رسید شریف خانم هر زده و بی ساز و دهل عروس عزیز زردونش رو آورده خونه. توی این مدت 1-2 باری معصوم اومد دیدنم و من اونقدر باهاش سرد رفتار کردم که از اومدنش پشیمون شد. انگاری از همه اهالی اون محل دلزده شده بودم و دوست نداشتم با هیچ کدوم همزبون بشن. حالا 4 ماه و 2 هفته از فوت رضا میگذره. امشب قرار بود بی هیچ سر و صدایی به عقد بهرام در بیام. نه خبری از ریسه های رنگی چراغ به در و دیوار خونه است، نه لباس سفید پفتار و صورت بزک کرده. اسرابجی مریم با قیافه‌ای که حتی با من از سل نمیشد خوردش صورتمو اصلاح کرد و مادرم یه بلوز دامن گشاد آبی کرمی تنم کرد. رفتار مادرم هنوز با هم سرد بود و من سعی می‌کردم کمتر دمپرش آفتابی بشم تا مبادا پارودمش بذارم. نگاهم به ظرف میوه کوچیکی بود که خیلی بی‌سلیقه سیب و پرتقال توش چیده شده بود. واسه بار دوم داشتم عروس می‌شدم. یاد شبی افتادم که قرار بود به عقد رضا در بیام. شبی که قلبم پر بود از عشق با آقا معلم. شبی که رضا با هر نگاهش تحقیرم می‌کرد. اما حالا با این بچه توی شکمم دیگه نه خبری از عشق به مهدی توی دلم بود و نه اثری از کینه رضا. وقتی با چادر سفیدی که نورا روی سرم انداخت شونه به شونه بهرام نشستم، جز خانواده من و عاقد و نورا کسی دورمون نبود. وقتی عاقد خطبه عقد رو میخوند تمام حواس من پی نگاه چپ چپ مادرم به بهرام بود و دلم میخواست از شرم و خجالت این رفتارش زمین دهم باز کنه و منو ببلعه. 3 گرمه‌های درهم مادرم وقتی از هم وا شد که بهرام 3 دنگ از خونش رو مهرم کرد. بهت زده نگاهش کردم که مهربون لبخند زد و سرش رو زیر انداخت. دلیل این همه مهربونی و لطف بهرام رو نمیتونستم درک کنم. اون روزا اونقدر همه تو گوشم خونده بودن که یه زن بیوم که حتی خودمم باورم شده بود حقم داشتن یه همچین مردی نیست. اون شب من میونه نگاه‌های پرذوق آقام و مادرم و 3 گرمه‌های درهم آبجی مریم و شوهرش بعد از شنیدن مهریم به عقد مردی در اومدم که حتی از نگاه خودمم واسم زیادی بود. نورا بعد از اینکه با صدای گرفته از بغض بله رو دادم گردنبند سنگینی دور گردنم انداخت و رو به بقیه کرد و گفت: این هدیه فخرالزمان خانومه، دادن من بیارم واسه عروسمون. نگاهم به چشمای برق افتاده مادرم بود که نورا دستبندی دور دستم بست و مهربون صورتمو بوسید و گفت: اینم ناقابله، از طرف خودمه. بهرام خجالت زده نگام کرد و گفت: مادمازل یه کاری کرد که دیگه هدیه من به چشم نیاد. در حالی که انگار یکی لبامو به هم دوخته بود نگاش کردم. انگشتر طلای خوش تراشی رو نشون داد و گفت: میدونم زیاد سلیقم تو طلا خوب نیست، ولی خب خودم ساختمش. انگار وسط یه رویای شیرین بودم. اونقدر شیرین که وقتی بهرام انگشتر رو توی انگشتم نشون عین خیالم هم نباشه که هیچ کدوم از اهالی خونه یه تبریک خشک و خالی هم بهم نگفتن، چه برسه به هدیه. بعد از خونده شدن خطبه آبجی با عقل بشقاب شیرینی رو دور تا دور اتاق گردوند. بعد از تموم شدن مراسم نورا رو کرد به آقام و مادرم و گفت: خب حاج آقا، من این خانم اگه اجازه بدید ما دخترمون رو ببریم. ساک دستی که مادرم قبل از اومدن مهمونا واسم آماده کرده بود نشون میداد رفتن هرچه زودتر من آرزوشه. بهرام ساک دستیم رو از آبجی گرفت و با احترام دست آقامو بوسید.
با همون چادر رنگی گوشه راه رو وایساده بودم و نگاش میکردم. شاید آقام تنها کسی بود که اون لحظه چشماشو ذره‌ای برق اشک پوشونده بود. پیش قدم شدم واسه بغل کردن تک تکشون. آدمایی که فقط میشد اسمشون رو خانواده گذاشت. کسایی که باعث شدن روزای تلخ زندگیم بهم تلختر بگذره. وقتی مادرمو بغل کردم کنار گوشم لب زد. زرنگ باشو بچسب زندگیت. درسته بند و آب دادی، ولی انگار این دفعه خدا بهت رو کرده. بی حرف ازش جدا شدم و به آبجی پناه آوردم. کسی که انگار با غم و ناراحتی من راحت‌تر کنار می اومد تا با شادی. به سردی بغلم کرد و لحظه‌ای که می‌خواستم برگردم کنار بهرام که دم در حیاط وایساده بود، دیدم که آقام سرش رو خم کرده و دم گوشش حرف میزنه. نگران کنارش اونجا خوش کردم و گوشمو تیز کردم تا صدای آقامو بشنوم که میگفت: دمت گرم پسر، هواشو داشته باش. اون خدا بیامرز غیرت نداشت، قدرشو ندونست، ولی انیس زن بسازیه، قول میدم بهت. منظور آقام از زن بساز زنی بود که تو سری بخوره و دم نزنه، زنی که هیچی واسه خودش نخواد و تموم هم و غم شوهرش و بچه‌هاش باشه. آقام راست میگفت. من زن بسازی بودم و هرچی میکشیدم از همین بساز بودنم بود. بهرام محجوب نگام میکرد، انگاری که من جواهری باشم که فقط اون از ارزشش با خبره. با خجالت دستمو تو دستش گرفت و از آقام تشکر کرد. نورا ساک دستیم رو ازش گرفت و قبل از اینکه من بخوام اعتراضی کنم رو صندلی عقب ماشین جا خوش کرد. بهرام در جلوی ماشین رو باز کرد و کمک کرد سوار شم. اهالی خونه توی کوچه جمع شده بودن و با دقت به ماشین بهرام که حتی اون لحظه نمیدونستم اسمش چیه نگاه میکردن. لاستیکای ماشین که از کف کوچه کنده شد واسه اهل خونه دست تکون دادم و جز آقام کسی جواب خداحافظیمو نداد. صدای موزیک شادی که فضای ماشین رو پر کرده بود نمیذاشت ذره‌ای قصه بیمهری خانواده‌مو بخورم. نورا از عقب گفت: پسر 4 تا بوق بزن، ناسلامتی، داریم عروس میبریم. با حرف نورا لبان به خنده باز شد و بهرام بی فوت وقت دستش رو بوق ماشین گذاشت. مردم محل با تعجب نگامون میکردن و هر کی نگاهش به من روی صندلی جلوی ماشین با یه چادر گلدار سفید بغل دست یه مرد جوون میافتاد، شستش با خبر میشد که بیوه رضا عروس حاجی صابری شوهر کرده. با وجود اینکه از رفتارای نورا ته دلم قنداب میشد، خجالت زده از نگاه اهالی محل تو صندلی فرو رفتم تا وارد خیابون اصلی بشیم. همین که وارد خیابون اصلی شدیم، بهرام گفت: خب دیگه عروس خانم، درست بشین، تموم شد. با خنده نگاه میکرد و من حتم داشتم لپام از شرم و خجالت گل انداخته بود. نورا سرشو نزدیک گوشم آورد و گفت: والا انیس حق داره، یه جوری نگاه میکردن که انگار غول 3 سر دیده بودن. بهرام سری به نشونه تأسف تکون داد و نگاهش رو دوخت به خیابونایی که جای من رخت سفید تنگ کرده بودن. بعد از نیم ساعت رسیدیم به محله‌ای که تا حالا ندیده بودم. یه کوچه خلوت که 2 طرفش درختای چنار قدلم کرده بود. نورا که در ماشین رو باز کرد تا پیاده بشه، به تبعیت ازش دستم روی دستگیری در گذاشتم که دست بهرام نشست رو بازوم و گفت: شما کجا؟ اجازه بده مادمازل بره، ما قراره بریم با هم یه جشن کوچیک بگیریم. ما تو مبهوت به صورتش نگاه کردم. نورا با خنده از ماشین پیاده شد و سرش رو از شیشه یه پنجره کرد تو و گفت: برید خوش باشید که جوونیم عالمی داره، ولی یادت باشه چیا بهت گفتم باید حالا صبر کنی. لب زدم: خب شما هم با ما بیاید. نورا خنده از ته دلی کرد و با چشمک ریزی به بهرام اشاره کرد و گفت: فکر نکنم آقا دوماد خوشش بیا سرخر داشته باشه. لبمو به دندون گرفتم که بهرام با مهربونی سرخم کرد و دستش رو روی سینش گذاشت و گفت: اختیار داری مادمازل، شما تاج سری. بهرام جوری با نورا حرف میزد که من حتی ندیده بودم احمد با مادرم حرف بزنه، یا حتی همون رضایی که ادعای بالا شهری بودن داشت هم این مدلی با شریف خانم حرف بزنه. با اینکه نورا فقط ندیمه مادرش بود، اما توی تک تک رفتارا و کلامش احترام و عشق موج میزد. وقتی نورا ازمون جدا شد، در یکی از خونه‌های تو کوچه رو با مشت کوبید و چیزی طول نکشید که در حیاط توسط پیرمردی باز شد و بهرام با خاموش و روشن کردن چراغای ماشین ازشون خداحافظی کرد و راه افتاد. با دقت به خونه‌های محل نگاه می‌کردم. بهرام سرخوش با ترانه زمزمه می‌کرد و من با ذوق به خونه‌های بزرگ محل نگاه می‌کردم که بهرام سکوت بینمون رو شکست و گفت: خب بگو ببینم، توی این 124 روز چی کار می‌کردی؟ با تعجب نگاش کردم که بدون اینکه نگام کنه خندید و گفت:
4 ماه و 4 روزه که به لطف خانداداشت ندیدمت. این که آمار تک تک این روزا رو داشت واسم عجیب بود. گفتم روز شماری میکردی واسه دیدن من؟ نیم نگاهی به صورتم انداخت و گفت واسه دیدن تو تموم شدن این عده لعنتی که انگار شب و روزش کش می اومد. گفتم چرا؟ حلقه انگشتاشو دور فرمون تنگتر کرد و گفت نگران بودم. میترسیدم کسی بفهمه بارداری. اگه میفهمیدن بیشک میدادن به اون یارو. اسمش چی بود؟ آهان، مهدی. نگرانیش واسم قابل درک نبود. اصلا چرا خودشو واسه من تو دردسر انداخته بود؟ قبل از اینکه فرصت کنم چیزی بگم، ماشین رو جلوی یه غذاخوری پارک کرد و گفت هرچی بود دیگه گذشت. بهش فکر نکن. بیا بریم یه چیزی بخوریم که دارم میمیرم از گرسنگی. خجالت زده به بلوز دامن توی تنم و چادر گلدار سفیدم اشاره کردم و گفتم این ریختی مردم چی میگن؟ یه تای ابروشو بالا داد و گفت چشه مگه؟ عروس همین ریختیه دیگه. بعدش هم مردم چی کار دارن به ریخت ما؟ از ماشین پیاده شد و درو واسم باز کرد. با اینکه هنوزم نگران سر و وضعم بودم به حرفش از ماشین پیاده شدم. انتظار داشتم ازم بخواد چادرمو از سرم بردارم تا کمتر موجب آبروریزی بشم، ولی وقتی دستمو از روی چادر تو دستش گرفت مطمئن شدم عین خیالشم نیست. پله های غذاخوری رو که بالا می رفتیم نگاهم تو آینه کاری های در ورودیش به تصویرمون افتاد. بهرام در حالی که یک کت و شلوار مشکی گرون قیمت تنش بود و من با بلوز دامن کلوش آبی کرمی و چادر رنگی. با دست در غذاخوری رو واسم باز کرد و با حالت شوخی تا کمر دولا شد و گفت بفرمایید بانو. دست باشه وارد سالنی شدم که میز و صندلیاش تک و توک پر بودن. مرد جوونی با لباس مرتب و تمیز به استقبالمون اومد و گفت سلام جناب مصطفی. میز بالا رو واسهتون آماده کردم. بهرام با لبخند ازش تشکر کرد. هرچی بیشتر این چیزا رو میدیدم بیشتر از کنارش راه رفتن خجالت میکشیدم. زن و مردای جوونی که سر میزای اطراف نشسته بودن همه سر و وضع مناسبی داشتن و تو اون شرایط من وسته ناجوری بودم که حال خوشم رو خراب میکرد. بهرام صندلی رو واسم عقب کشید و گفت ببخشید دیگه، من چون خیلی شکموام غذاها رو از قبل سفارش دادم. امشب و با سلیقه من سر کن. آروم چادرم و جلوتر کشیدم تا کمتر از نگاه‌های زن جوونه میز روبروی معذب بشم. بهرام رد نگاه معذبم رو گرفت و اون زن با نگاه بهرام خودش رو جمع جور کرد که بهرام گفت حتم دارم جذب اون چاله روی لپت شدن. عین خودم. بهت زده نگاش کردم که خجل خندید. آخه خیلی با نمکه. وقتی میخندی سوراخ میشه. ناخودآگاه لبخند زدم و لبخند روی لبای بهرام هم عمیق‌تر شد. تمام مدتی که مرد جوون غذاهای رنگارنگی که بهرام سفارش داده بود رو روی میز میچید، فکر من درگیر حرفش بود. اینکه کی و کجا من خندیده بودم و اون جذب چاله روی لپم شده بود. با رفتن مرد جوون نگاهی به صورت بشاشش انداختم و گفتم منظور نورا چی بود؟ چی رو باید صبر کنی؟ همون جور که داشت بشقاب غذام رو پر کباب میکرد خندید و گفت راستش ما زیاد تو قید و بند دین نیستیم. نورا هم که اصلا مسلمون نیست. ولی خب وقتی آقات گفت باید عده نگهداری، نورا از چند نفر پرسیده فهمیده عده زن باردار تا زایمانشه. منظورش اینه که باید تا زایمان صبر کنیم. بعد خجالت زده یه قلوب آب خوردم و بهرام بی خیال نگام کرد و گفت انیس، من فقط میخوام کمکت کنم. همین. وقتی اسممو انیس صدا میزد صورتم گور میگرفت. دست باشه آب و قورت دادم و گفتم میدونم، به خدا تا قیام قیامت مدیونتم. اگه تو نبودی شاید مجبور میشدم بچه رو بدم به لیلا. مهربون نگام کرد و یه تیکه کباب زد سر چنگالشو گرفت جلوی صورتم و گفت وقتی رفتم وسایل خونه رو جمع کنم بدم سمسار دیدمش. سراغتو میگرفت. چنگالو از دستش گرفتم و گفتم خب. خندید و لیوانشو پر دوغ کرد و گفت خدا منو ببخشه. مجبور شدم بهش دروغ بگم. گفتم بچه رو انداختی و برگشتی خونه آقات. گیج و گنگ نگاش کردم و گفتم آخه چرا؟ کف دستایی کشیده و مردونش رو به هم کوبید و سرش رو نزدیک صورتم کرد و گفت چقدر تو پاک و معصومی دختر. خب درستش نبود اون بدونه این بچه قراره به دنیا بیاد. یعنی در اصل اون تنها کسی بود که از وجودش خبر داشت. اونم در صورتی که بهش چشم داشت.
میدونی اگه میفهمید من یواشکی از خانواده رضا عقدت کردم و میخوام بگم این بچه خودمه، ممکن بود واسمون دردسر درست کنه. ترجیح دادم تنها شاهدمون هم دست به سر کنه. ترسیده نگاش کردم و گفتم اما لیلا تنها کسی نبود که میدونست من آبستنم. مادرم 4 روز قبل از عقدمون فهمید. بهرام نگران قاشق چنگالش رو روی میز کوبید و گفت ای وای من. دست باچه پریدم میونه کلومش رو گفتم ولی خب خیال میکنه بچه از شماست. چند لحظه‌ای مات و مبهوت نگام کرد و وقتی تونست حرفامو حذف کنه با صدای بلند شروع کرد به خندیدن. خجالت زده دور و برمو نگاه کردم و معذب از تک و توک نگاه اطرافیان لبمو به دندون گرفتم. بهرام اونقدر خندید که صورتش سرخ و اشک از گوشه چشماش جاری شد. دلخور نگاش کردم در حالی که سعی می‌کرد با دست لباشو که هنوزم به خنده کش میومد بگیره مظلوم نگام کرد و گفت ببخش تو رو خدا، واقعا نمیدونم چرا اینجوری خندم گرفت. آخه چرا همچین فکری کرده؟ اونم تو. ای خدا چطور میشه آخه؟ دلخور شونه‌ای بالا انداختم که باعث شد همون تهمونده لبخندشم جمع جور کنه و بگه عیبی نداره، تازه به نفع ما هم شد اینجوری. ناراحت لب ورچیدم و گفتم ولی دوست نداشتم بهش بگه حروم. بهرام اخماشو در هم کرد و گفت اگه بچه‌ای توی شکمت از مرد بی‌لیاقتی باشه که ول کرده با معشوقش رفته میشه حلال. اون وقت اگه از منی باشه که حی و حاضر با دل و جون اینجا روبرود نشستم میشه حروم. و همونطور که با انگشت اشارش به سینش میزد ادامه داد انیس، حلال و حرومی به دل آدمه. با حرفاش بغض نشست تو گلوم. بهرام عین کتاب نخونده‌ای بود واسم که هر لحظه ورق جدیدی ازش برون وا میشد. اون شب بدون اینکه بدونم یا بخوام صفحه جدیدی از دفتر زندگیم ورق خورد. وقتی بعد از شام دستمو گرفت و کشون سمت خیابونای اطراف تا شونه به شونه هم قدم بزنیم. وقتی حرف میزد من مات و مبهوت نگاش میکردم. بهرام مرد خوش صحبت و شیرین زبونی بود که ممکن نبود لحظه‌ای از حرفاش لبخند نیاد رو لبت. بعد از اینکه حسابی با حرفای با نخورده‌ای کنار خیابون رو لگد کردیم، دستمو تو دستش فشرد و جلوی دهنش برد و ها کرد و گفت ای وای من، سردت شده؟ من اونقدر سرمستم که اصلا حواسم نبود عروس خانومم یه لا پیرهن تنشه. لبخند زدم و سعی کردم لرزش تنم واسه سردی هوا رو پنهون کنم که گفت بیا بریم تو ماشین، مثل اینکه حسابی سردت شده. چادرمو به دور خودم پیچوندم و پا تند کردم سمت ماشین. بهرام دستشو دور کمرم انداخته بود که مبادا لیز بخورم. سوار ماشین که شدم کتشو از تنش در آورد و انداخت روی پاهامو نگران نگام کرد و گفت خوبی؟ گفتم خیلی. وقتی مات و مبهوت نگام کرد خجل سرمو زیر انداختم. دروغ نگفته بودم. با اینکه تنم یخ بسته بود و کمرم درد میکرد ولی حال دلم خوب بود. کنارش ذره‌ای حس بد نداشتم. انگار که سالیان سال باهاش زندگی کرده بودم. بهرام عین کتابی که بارها خونده باشی منو از بر بود. جوری که بلد بود چی بگه و چه جوری حرف بزنه که خجالتم از بین بره. جوری که وقتی به خودم اومدم که با خنده و شوخی داشتم واسش ماجرای شال بستن دور شکممو تعریف می‌کردم. بهرام با خنده نگام کرد و گفت میدونستی خیلی شیرین حرف میزنی؟ صدات یه جوریه آدم دلش میخواد هی به حرفات گوش بده. با صورتی که مطمئن بودم سرخ شده تو صندلی جابجا شدم. با خنده تکبوقی زد تا در حیاط واسمون باز بشه. حیاط بزرگی که چند تا درخت کاج سفید پوش شده وسطش بود.